هایده صدایی که دیگر تکرار نخواهد شد. آخرین شب زندگیش روی صحنه کنسرت بود و فردای اون روز بر اثر ایست قلبی درگذشت. هایده در مصاحبه‌ای با مجله جوان لس آنجلس از کسی یا رویایی در زندگیش میگوید که زندگیش را تغییر داده است. قبل از شروع این ویدیوی جذاب کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم بزنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای بعدی رو میبینید. معصومه دده‌بالا معروف به هایده در 21 فروردین 1321 در تهران و در خانواده‌ای پرجمعیت متولد شد. پدرش محمد باقر تبریزی و مادرش زینت بلغاری از ثروتمندان رشت بودند. پدر هایده 4 همسر داشت که همه این زنان با فرزندانشان در یک خانه زندگی می‌کردند. هایده و مهستی حاصل ازدواج پدرشان با آخرین همسرش بودند. صدای خوب در خانواده هایده ارثی بود. خود هایده گفته است که مادر و یکی از عمه‌هایش صدای خوبی داشتند. هایده از کودکی علاقه خاصی به آواز خواندن داشت و از 12 سالگی تمرین آواز می‌کرد. مهستی که 4 سال از هایده کوچکتر بود، گفته است که هایده از نوجوانی به او خواندن تصنیف را آموزش می‌داد و حتی جمعه‌ها او را به جنگل‌های اطراف تهران می‌برد تا با صدای بلند بخوانند. نکته جالب دیگر شکل صورت هایده است. گونه‌های برجسته برای صدای رسا و طنین‌انداز بسیار مهم است که این ویژگی به طور طبیعی در فرم صورت هایده وجود داشت و عامل مهمی برای بیان و طنین صدا است. به دلیل وسعت صدا و لحن خاصی که صدای دلکش داشت، خواننده مورد علاقه هایده محسوب می‌شد. در خانواده هایده هم مانند اکثر خانواده‌های آن زمان، مخالفت‌های جدی با آواز خواندن او وجود داشت. مخالف اصلی در خانواده هایده برادر ناتنی‌اش اکبر بود که بعد از مرگ پدرشان سرپرست خانواده شده بود. هایده خیلی زود و در 13 سالگی ازدواج کرد. مانع بعدی سر آواز خواندن هایده همسرش نوری بود که در آن زمان 21 ساله و ارتشی بود و مانند اکثر ارتشی‌ها تعصب شدید خانوادگی داشت و با وجود استعداد هنریش از خوانندگی همسرش خوشش نمی آمد. با وجود مخالفت شدید خانواده، هایده و در کنار او مهستی تسلیم این سختگیری‌ها نشدند و سعی در مبارزه با این ممنوعیت‌ها داشتند. از قضا در میان دوستان و آشنایان خانوادگی آنها فردی به نام سرهنگ لادبون بود که او و همسرش با دخترعموی محمدرضا شاه خانم مهری دوستی نزدیکی داشتند و همین امر باعث شد هایده و مهستی به برخی از مهمانی‌های دربار راه پیدا کنند. در جریان همین رفت آمدها بود که سرانجام مهستی با تعدادی از هنرمندان مشهور آن زمان مانند حبیب‌الله بدیعی و پرویز یاحقی آشنا شد. یاحقی پس از شنیدن صدای مهستی تصمیم گرفت یکی از ساخته‌های خود را با صدای مهستی ضبط کند و سرانجام این اتفاق افتاد و مهستی در سن 19 سالگی اولین فعالیت رسمی هنری خود را در برنامه گل‌های رنگارنگ شماره 420 با خواندن آهنگ معروف آن که دلم را برده خدایا با شعری از بیژن ترقی آغاز کرد. اما سرنوشت هایده مدت‌ها متفاوت بود و با اینکه چند سالی از مهستی بزرگتر بود و مشوق اصلی او بود، مهستی در خوانندگی فعالیت داشت. اما هایده به دلیل سختگیری‌های شوهرش و داشتن فرزند نتوانست وارد کار هنری شود. هایده از ازدواجش با نوری 3 فرزند داشت: کامران، کیوان و کیانوش. اما هایده تسلیم نشد. قبل از ورود به برنامه گلها و کار در رادیو، در سالهای 1346 و 1347 در 4 فیلم بدون اینکه نامی از او در تیتراژ آن فیلم‌ها باشد، آهنگ اجرا کرد. آهنگی که هایده با آن متولد شد و در مدت کوتاهی به شهرت زیادی دست یافت، آهنگ آزاده‌ام من بود و جلوه‌های جدیدی در موسیقی سنتی توانست ایجاد کند. پس از این حدود 3 سال فعالیت هنری هایده چه در زمینه آواز و چه در زمینه تصنیف‌خوانی به شرکت در برنامه گل‌های رنگارنگ محدود شد
و در این مدت در 13 برنامه گل‌های رنگارنگ شرکت کرد. پس از شروع کار هایده در کاباره‌ها از تجویدی جدا شد و اجراهایش به موسیقی عامه‌پسند نزدیکتر شد. هایده در سال 1351 و پس از طلاق از همسر اولش با بیژن مراد ازدواج کرد. اما آنها پس از 3 ماه دوستانه و توافقی از هم جدا شدند. در سالهای پایانی دهه 1350 هایده اوج شهرت و ثروت خود را تجربه می‌کرد. اما با پیروزی انقلاب شرایط تغییر کرد و زنان هنرمند شرایط قبل از هایده را نداشتند. چند ماه قبل از انقلاب به لندن رفت و دیگر هرگز به ایران باز نگشت و در سال 1361 برای ادامه فعالیت هنری خود به آمریکا رفت. در بسیاری از آهنگ‌های هایده تلفیق موسیقی سنتی و موسیقی کوچه بازاری، موسیقی ترکیبی خلق کرد که در بسیاری از ساخته‌های او پس از مهاجرت مشهود است. هایده به سرعت مخاطبان زیادی در آمریکا پیدا کرد و برخلاف بسیاری از خوانندگان موسیقی سنتی در این مسیر موفقیت زیادی را تجربه کرد. این بانوی خواننده در 30 دی 1368 بعد از اجرای کنسرتی در باشگاه کازابلانکا در حومه سانفرانسیسکو بر اثر حمله قلبی درگذشت. البته او پیش از آن نیز دچار سکته خفیف دیگری شده بود و پزشک او را از پروازهای طولانی و اجرا روی صحنه منع کرده بود. هایده در وست‌وود به خاک سپرده شد، گورستانی در لس آنجلس که مرلین مونرو هم آنجا دفن شده. هایده 1 هفته قبل از مرگش مصاحبه‌ای با مجله جوانان لس آنجلس داشت که در آن درباره کسی در زندگیش صحبت کرد که حضورش به او انرژی تازه‌ای بخشید و زندگیش را تغییر داد. رویای هایده در زندگی ایرج بود که هرگز برای او به واقعیت تبدیل نشد. عکسی از او در کنار هایده در فضای مجازی منتشر شده است. ایرج هایده را از دوران جوانیش در ایران می شناخت و حالا سالهاست که با خانواده‌اش در آلمان زندگی می کند. مرگ هایده چنان تأثیری بر او گذاشت که می گفت بعد از مرگ هایده نتوانسته یکی از آهنگهایش را کامل گوش دهد. ایرج در گفتگو با پژمان اکبرزاده نوازنده پیانو و روزنامه‌نگار درباره جنبه‌های نادیده وجود هایده می‌گوید مردم هایده را روی صحنه می‌دیدند که مثل کوه ایستاده و سرزنده بود، اما هیچ کس از درون او خبر نداشت. او زنی تنها بود. در زندگی خصوصیش کسی نبود که از هایده با روحیه حساسی که داشت مراقبت کند. وقتی ناراحت میشد به الکل و مواد مخدر روی می آورد و چون دیابت و مشکل قلبی داشت هر دو برایش سم بودند. او مثل همه بود و اغلب با او بدرفتاری می کردند. فکر می کنم اگر زن و فرزند نداشتم هایده الان زنده بود، چون با بیشتر کارهایش مخالف بودم. در 10 آوریل 2022 شهبانو فرح پهلوی با انتشار پیامی به مناسبت 80مین سالگرد تولد هایده یاد این خواننده ایرانی را زنده نگه داشت. محمد رضا شاه پهلوی و شاهزاده رضا پهلوی همیشه از شنیدن آواز دلنشین و آهنگ‌های زیبای شما لذت می‌بردند و صدای گرم شما هنوز در گوش من طنین انداز است. در آسمان پرستاره هنر ایران شما یکی از درخشان‌ترین ستاره‌ها هستید. بیش از 30 سال است که هایده در میان ما نیست، اما صدایش با ماست. از همراهی شما تا پایان این ویدیو سپاسگزارم. لطفاً نظراتتون رو توی کامنت ها با ما در میون بذارید. در ضمن اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشم با عضویتتون توی این کانال از ما حمایت کنید.